اینجوری هم نیست که یه دفعه فراموشش کنی. مثلا اولش روزی 30 بار به یادش میافتی، بعد میشه 28 بار، بعد میشه 20 بار و هی همینجوری کم میشه و کم میشه و یهو میبینی شد هر 30 روز یه بار. حتی گاهی از اونم رد میشه، دیگه کلا یادت نیستش. بعد یه روز که داری تو خیابون میری کسی از بغلت رد میشه و عطرش کار خودشو میکنه. یا توی تاکسی توی ترافیکی و ضبط ماشین میرسه به همون آهنگ. باز همه چی از اول شروع میشه. انگار همین دیروز بود که همونقدر دلت براش تنگ شده بود. 30 و چند بار در هر ساعت. در اصل هیچی فراموش نمیشه، هیچی از بین نمیره. زمان آروم آروم گرد و غبار رو روی خاطراتت مینشونه، روشو میپوشونه. فکر میکنی یادت رفته، اما صبح که از خواب پا میشی حالت بده. نمیدونی چته، نمیدونی دردت از کجا آب میخوره، اما کافیه که یه باد از روی خاطراتش خاکو برداره. بعد همه چی تازه میشه، همه چی.